توی این ویدیو قراره به طور کامل همه اون آفروهایی که توی ویدیوی قبلی روی سر سلمانکن نصب کردن رو براتون ریموو بکنم. پس اگر دوست داری که نحوه ریموو کردن و اینکه چه خدماتی رو بعد از ریموو کردن باید به مشتریت ارائه بدی رو بدونی، حتما تا انتهای این ویدیو همراه من باش. همونطوری که بهتون گفتم این ویدیو راجع به ریموو کردن این موهای الیافه. اما توی ویدیوی قبلی که راجع به شستشوی موهای آفرو باهاتون صحبت کردم، خیلی هاتون گفتید که خب چرا این موها رو نبردی زیر آب بشوری که ما بتونیم ببینیم. برای من خیلی سخت بود که این سلمانکن رو با این حجم بخوام ببرم زیر آب و ویدیو بگیرم براتون. به همین دلیل که خیلی هاتون از این مسئله ناراحت بودید، تصمیم گرفتم انتهای این ویدیو یه حجمی از همین موهای آفرو رو که جدا کردم ببرم زیر آب حمام بشورم تا واکنشش رو بعد از شستشو شما بتونید ببینید. پس اگر دوست دارین ببینید که این موهای الیاف زیر آب و هنگام شستشو چه حالتی به خودشون میگیرن و بعد از خشک شدن هم چه حالتی دارن، حتما تا انتهای ویدیو رو ببین و از دست نده. میریم برای ریموو کردن این آفرو. اولین و مهمترین نکته‌ای که باید برای ریموو آفرو به این شکل نصب کف سری بدونید اینه که قول استفاده مجدد این موها رو به هیچ وجه به مشتریتون ندید. این روش آفرو، یعنی زمانی که آفرو نصب کف سری میشه دیگه این موها قابل استفاده مجدد نیست، یعنی باید دور ریخته بشه و دیگه نمیشه ازش استفاده کرد. حالا روش ریموو کردنش به چه صورته؟ شما باید از قیچی استفاده کنید برای این ریموو و از وسیله دیگه نمیتونید استفاده کنید. بهتره که قیچیتون هم سایز بزرگ باشه. حالا برای ریموو کردن میایم چیکار میکنید؟ ببینید شما دسته موهای آفرو رو برمی‌دارید و سعی میکنید که مراقب ریشه مشتری باشید. ببینید چیزی که خیلی مهمه اینه که مشتری شما زمانی که میاد برای ریموو، خصوصا اگر کار شما عالی بوده باشه، این مشتری رشد ریشه داره. این بافته زیرساز شل شده. پس خیلی باید مراقب باشید که موقع قیچی زدن این موها بافت زیرساز رو قیچی نزنید. یه مقدار آفروها رو میکشید، از بالای گره هاتون قیچی میزنید و دیگه از این آفرو مشتری نمیتونه استفاده کنه. ببینید یه تیکم از جلو میزنم. ببینید این میشه روش ریموو کردن آفروهامون. ببینید من دیگه دستمو بر نمیدارم، اونها رو جدا نمی کنم. ببینید پس به همین راحتی شما اولین کاری که میکنید همینه که میان کل موهای مشتری رو که نصب کردید اول از بالا قیچی میکنید. خب دخترها، حالا من کاملی موها رو قیچی بزنم، بیام مراحل بعدی ریموو رو بهتون توضیح بدم و بهتون بگم که آیا ریموو کردن هزینه‌ای داره یا نه. آقای مشتری ها باید هزینه بده و ما در کنار اینکه داریم موهاش رو ریموو می‌کنیم باید چه خدمات و کارهایی رو روی موهاش انجام بدیم. ببینید دخترها، من الان کامل کل موهایی که سر مشتری نصب کرده بودم رو قیچی زدم و سرش رو سبک کردم. حالا باید این گره‌های کف سرمو باز کنم. اگر با اون تکنیکی که من بهتون آموزش دادم استفاده کرده باشین، این گره ها به راحتی باز میشه. خب چون گره زیادی نخورده، 2 تا گره خورده یه پوش. اما اگر که از گره های دیگه استفاده کرده باشید، شاید این قسمت یک مقدار کارتون به مشکل بخوره. خب گفتم ما اینجا 2 تا گره زدیم یه پوش. اولا نگاه کنید، اگر که اون گره ها تونستیم، ببینید خیلی از گره های ما با دست باز میشه. تا اونجایی که میتونیم این کار رو انجام بدیم. هر جا که نتونستیم میایم از نوک شونه‌های فلزیمون استفاده میکنیم. پیشنهادم فقط فلزیه. پلاستیکی رو اینجا استفاده نکنید، چون فلزی کاملا جلوش با انتهاش یک اندازه است. یعنی اگر تو بافتم بره خیلی اذیت کننده نیست. اما شونه‌هایی که انتهاش پلاستیکیه، چون هر چقدر میاد بالا انتهاش پهن‌تر میشه، ممکنه بره تو سر مشتری و شما بکنید این شونه رو توی بافتش و باعث اذیتش بشه. ببینید
خیلی این کار راحت انجام میشه. ببینید حالا این قسمت جلوی سر رو یکم باید با دقت بیشتری انجام بدید. میتونید اگر که هنوز اون گره توی موهاش هست با یه قیچی کوچیک ادامه گره ها رو قیچی بزنید و بعد باز کنید. حالا من فعلا میام جاهایی که راحتم رو فعلا باز میکنم و بعد میرم سراغ قسمت های جلو. هر چیشو از قسمت های جلو تونستم ببینید میندازم باز میکنم. هر چیش که نشد و نتونستم میام چی کار میکنم؟ به کمک قیچی کوچیک یه مقدار با حوصله و دقت بیشتر از جلو قیچی میزنم. حالا میام سراغ قسمت جلوی سر. ببینید جلوی سر خب به طب ما گره های ریزتری زدیم و شاید یه مقدار ریموو کردنش سخت‌تر باشه. به کمک یه قیچی کوچیک که من دارم حالا از قیچی ابرو استفاده میکنم میذارید این موها رو با دستتون نگه میدارید و اون قیچی کردنتون رو میبرید پایین تر. ببینید خیلی با حوصله این کار رو انجام میدید. ببینید کامل دیگه زدم و بعد باید شروع کنید. حتی ببینید دیگه با دستم کامل جدا میشه این گره ها و کاملا با حوصله، چون دیگه من قسمت پوش رو قیچی کردم و فقط 2 تا شاید قلاب ساده مونده باشه که اون 2 تا قلاب اصلا محکم نیست که بخواد در نیاد یا اذیت کنه مشتری رو و گرهی تویمون نیستش. حالا اگه تا اینجا ویدیو این آموزش رو دوست داشتی تا یادت نرفته ویدیوم رو لایک کن و در ادامه ویدیو همراه هم باش، چون میخوام بهت بگم که در کنار ریموو کردن باید چه خدماتی رو ارائه بدی و اینکه آیا این ریمووی که داری انجام میدی شامل هزینه میشه و باید هزینه ای از مشتری بگیری یا خیر. خب ببینید دخترها، ریموو کردن موهای مشتری اگر که بافتش رو خودتون انجام دادید خیر هزینه بهتره که از مشتری بابت ریموو بافتش نگیرید و به عنوان یه آپشن این رو در اختیار مشتریتون قرار بدید و بگین که هر بافتی که پیش ما بزنید ریمووش به صورت کاملا رایگان هستش. خب پس اگر بافت مشتری رو شما خودتون انجام دادین خیلی بهتره که براش هزینه دریافت نکنید. اما اگر دارید بافت یکی دیگر رو ریموو میکنید که من خیلی این پیشنهاد رو نمیدم که شما بافت کار دیگه ای رو بیاید ریموو بکنید. شما نهایتا 200 تومن مثلا بتونید از مشتری برای ریموو بگیرید، 300 تومن بگیرید، بیشتر که نمیتونی بگیرید. خب پس به خاطر اون 200-300 تومن هم وقتتون رو هدر ندین، به جاش بریم برای یه مشتری دیگه خودتون بافت بزنین و همین که اون استرسی که حالا ممکنه اتفاقی برای موهاش افتاده باشه رو به جون نخرید. حالا اگر مشتری خیلی اصرار داشت که شما کارش رو ریموو بکنید و قصد داشت که مثلا مجدد بیاد بافتش رو پیش شما انجام بده، گفت ریموومو بزن که من دوباره بیام این بافت رو همین الان پیش خودت انجام بدم و جای دیگه نرم، میتونید ریموو بزنید. اما قبلش بهش این تذکر رو بدید که من مسئول اون بافتی که اون زیر هست نیستم. من نمیدونم که اون خانم قبلا مثلا با موهای شما چه کار کرده. خب و ممکنه هر اتفاقی اون زیر برای موهای شما افتاده باشه. پس ریمووش رو اگر من دارم انجام میدم، موهاتون رو دارم باز میکنم، اینجوری نباشه که چون خصوصا این ریموو که با قیچیه اینجوری نباشه که حالا هر اتفاقی برای موهاتون افتاد چک کنید که من این کار انجام دادم. من توضیحاتش رو میدم بهتون و تصمیم رو بذارید گردن خود مشتری که آیا دوست دارید شما ریمووش رو انجام بدید یا اینکه خیر ریمووش رو بره پیش همون بافتکاری که براش بافت رو انجام بده همونجا ریموو کنه. ببینید دخترها، به همین راحتی من اومدم کل سرم رو ریموو کردم و رسیدم به همون زیرسازی که از اول برای مشتری زده بودم. حالا ممکنه براتون سوال پیش بیاد که ما دیگه برای چه خدماتی به این مشتری بدیم، یعنی تا همین مرحله کفایت میکنه؟ خیر، شما باید چه مشتری مال خودتون باشه چه مشتری باشه که فقط ریمووش رو گرفته باشید، بافتای کف سریش رو به طور کامل باید باز بکنید. موهاش رو از پایین آروم شروع می‌کنید شونه کردن. حالا من دیگه اینا رو باز نمی‌کنم، فقط دارم بهتون توضیح میدم. از پایین شروع می‌کنید آروم به شونه کشی کردن و مطمئن باشید توی این شونه کشی که انجام میدید خیلی ریزش مو می‌بینید دخترها. مشتریتون نباید بترسه، باید کامل راهنماییش بکنید.
که موهای ما به طور طبیعی روزانه 100 تا تار ازش میریزه و چون تو کل این مدت موهای مشتری ما بسته بوده، کاملا این موها نتونسته بریزه پایین و توی بافتمون مونده، توی کف سر مونده و الان که شما دارید شونه کشی میکنید ممکنه مقدار زیادی مو توی بالستون بیاد که نباید مشتری فکر کنه این مو به خاطر نمیدونم بافتیه که زده یا حالا فشاری که احیانا به موهاش اومده. خیلی این موهایی که ریخته ریزش طبیعی موهای خود مشتری هستش. خب حالا کامل برس کشیش رو انجام میدین. بعد پیشنهاد من اینه، حالا میتونین کار انجام بدین میتونین ندین، که یه شستشو روی موهاش داشته باشین، موهاشو خشک کنید، سشوار کنید و مشتریتون از سالن بره بیرون و این میشه نتیجه یک ریموو اصولی و چیزی که مشتری شما با رضایت کامل قطعاً بارها چه برای بافتش و چه برای ریمووش پیش شما مراجعه میکنه. خب ببینید دختر، من الان آب تنظیم دارم و آب حمام، یعنی آبی که گرمه، دوش نیست، داغ نیست و گرمه و با این آب حمام برید. اوکی، این میشه میزان حرارت آب. من آب تنظیم میکنم و اینم یه دسته از اونهای آفرو تا آورده میدم بهتون نشون بدم. کامل زیرم زیر آب خوب بشورم، دست میکشم همینطوری که میبینید کامل اینجوری با فشارم دارم دست بکشم. بید آب حمام نمیدونم رنگ آب گرماش رو نشون میده یا نه. ببینید کامل دارم میشورمش. حالا شما اینکه شامپو یا حالا یه دور آب تف هم داره هاتون بزنید، همونطوری که توی ویدیو قبل بسن توضیح دادم. ببینید این آفرو من بعد از شستشوه. حالا من میتونم همین شکل بذارم خشک بشه سریع و خشک شدهش رو هم بهتون نشون بدم و شما ببینید که کیفیت آفروها به شکلیه که حتی با آب داغ حمام هم تغییر حالت نمیده به هیچ وجه دخترم. خب ببینید دخترم، من این آفرویی که شستم حالا گذاشتم کامل خشک شده و ببینید که اصلاً حالت فرها باز نشده و کامل همون حالت رو داره. فقط کافیه که من یک مقدار استایلش کنم، بهش کرم بزنم و مجدد ازش استفاده کنم. ببینید وقتی شسته میشه اینو بهتون بگم که اون چربی موها به مرور کمتر میشه، یعنی اون کرمی که شما موقع ساخت آفرو زدید آروم آروم داره از روش پاک میشه. پس برای اینکه موهاتون وز نشه و اون حالت زیبای اولیه‌اش رو حفظ بکنه حتما باید موها رو استایلش بکنید و با همون موادی که بهتون گفتم مجدد موها رو به حالت اولیه برش گردونید. حالا اگر نمیدونید چه موادی باید استفاده کنید حتما ویدیوی آفرو رو ببینید چون توی اون ویدیو کامل بهتون توضیح دادم. پس اینم از شستشوی این آفرو که من با آب نسبتا گرم و داغ که آب حمام بود شستمش و اینم نتیجهش. خب اینم از ویدیو ریموو کردن آفرو که برای خیلی هاتون سوال بود. امیدوارم که از این ویدیو استفاده بکنید. اگر این سبک از آموزش ها دوست دارین این ویدیو رو لایک کنید و برای دوستاتون ارسال کنید. مرسی از نگاه زیباتون.